بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. با حمد و ستایش پروردگار متعال که سرآغاز کلام هست و با درود و سلام بر بنده و فرستاده او محمد مصطفی علیه السلام در همین ابتدای برنامه شقایق بهترین سلام ها و درودها رو که سلام و درود و تحیت اهل ایمان و اهل بهشت هست تقدیم حضور شما بزرگواران می کنم. سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. با برنامه دیگر از سری برنامه شقایق پیرامون فقه خانواده و نگاه درست و عمیق و دقیق نسبت به مسائل خانوادگی در خدمت شما بزرگواران هستیم و همچنان که در قسمت پیشین بهتون قول دادیم قرار شد که به نقش و تأثیر دعا در تربیت فرزندان بپردازیم. فرزند خوب و شایسته سرمایه جاویدانی است که ارزش و اهمیت این سرمایه جاویدان رو هیچ عقل سلیمی انکار نمی‌کنه و انسان مسلمان با نوع و نگرش خاصی که نسبت به زندگی داره و با جهانبینی که مبتنی بر گرایش و علاقه به آخرت هست هم خودش در این مسیر گام برمی‌داره و هم تلاشش بر این هست که به درستی دست فرزندان خودش رو بگیره و در این مسیر قرار بده و این از جمله مهمترین واجبات و اساسیات زندگی انسانی هست که آخرت رو فهمیده و به آخرت به عنوان رکنی از ارکان ایمان داشته و تصدیقش کرده و بر همین اساس این مسئولیت و این وظیفه رو در قبال فرزندان خودش درک میکنه، چرا که میدونه که این موضوع بسیار بسیار حائز اهمیت هست. ما در چندین برنامه از همین سری برنامه شقایق مفصلا پیرامون این آیه قرآنی سخن گفتیم که پروردگار جهانیان میفرماید یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا، ای کسانی که ایمان آوردید خودتون و خانواده‌تون رو از عذاب الهی نجات بدید. و در حقیقت این مسئولیت معنوی سنگین مهمترین و اساسی ترین مسئولیتی است که خانواده ها در قبال فرزندان خودشون دارند که به گونه‌ای فرزندانشون رو تربیت بکنند و فرزندانشون رو در مسیری قرار بدند که نهایت و فرجام اون رسیدن به سعادت ابدی و ورود به بهشت برین باشه که پروردگار متعال این رو رستگاری حقیقی معرفی کرده و فرموده فمن زحزح عن النار و ادخل الجنة فقد فاز. کسی که از آتش دوزخ دور نگه داشته بشه و وارد بهشت بشه به تحقیق که چون این کسی به رستگاری رسیده. و پروردگار متعال این مسئولیت بس مهم و خطیر و سترگ و سهمگین و مسئولیت بسیار بزرگ رو بر عهده همه اهل ایمان قرار داده که خودشون و خانواده‌شون رو از عذاب الهی نجات بدن. و اینجاست که ما میبینیم که دعا در این مسیر از اهمیت و جایگاه خاص و ویژه‌ای برخوردار هست و تأثیرات خاص خودش رو در تربیت فرزندان داره. وقتی که ما میگیم دعا، منظور این نیست که از سایر مسئولیت‌ها و وظایفی که در قبال تربیت فرزندان خودمون و سوق دادن اونها به سوی راه و بلکه شاهراه هدایت نباید غافل بشیم و سایر مسئولیت‌ها و وظایف به جای خودش و در جایگاه خودش با اهمیت هست، اما نمیشه در این بین از نقش دعا و تأثیر اون در تربیت خوب و شایسته فرزندان غافل شد. میبینیم که ابراهیم خلیل علیه السلام به مناسبت‌ها و در شرایط مختلف دعا میکنه که پروردگار متعال فرزندان او رو فرزندان خوب و شایسته بار بیاره و این توفیق رو بده که فرزندان او فرزندان خوب و شایسته باشند. هرچند که بنابر امر الهی و در شرایط
خاص و ویژه‌ای که در این آزمون الهی برای ابراهیم خلیل علی نبینا و علیه الصلاة و السلام پیش میاد، میبینیم که ابراهیم حتی مجبور به ترک فرزند خردسالش به همراه مادر این فرزند، همسر ابراهیم، در وادی لم یزرع مکه میشه و بر میگرده. اما چون نگاه او، اطمینان او، باور او به پروردگار جهانیان نگاهی عمیق، باوری راسخ و ایمانی راستین هست، با اعتماد به الله، با توکل به الله، هرچند که اونها رو ترک میکنه و این حکم الهی رو به انجام میرسونه، اما از دعا برای فرزندان خودش غافل نمیشه و همواره دعا میکنه که پروردگار متعال اونها رو به صلاح و در مسیر صلاح و رشد و سعادت و رستگاری قرار بده. آیه 124 سوره مبارکه بقره شاهد و دلیلی بر این موضوع هست که دعا نقش بسزایی در سرنوشت فرزندان ما داره و بر همین اساس هست که دعای پدر و مادر در حق فرزند یا حتی بر ضد فرزند که شکل و قالب نفرین رو به خودش میگیره پذیرفته میشه. اینجاست که لازم میدونم داخل پرانتز در حاشیه این مطلب رو یادآور بشم که هرگز فرزندان خودمون رو نفرین نکنیم، هرگز بر ضد فرزندان خودمون دعا نکنیم، یعنی نفرینشون نکنیم، بددعایی نکنیم. هرچند که فرزند اذیت بکنه، این طبیعت ما انسان هاست که در رده های مختلف و در گذر زندگی خودمون در رده های مختلف سنی ویژگی های رفتاری خاص خودمون رو داشته باشیم. اگر فرزند ما شلوغ میکنه، اگر اصطلاحاً فضولی میکنه، اگر اذیت میکنه، بددعاییش نکنیم. پدر و مادر همیشه باید دعاگوی فرزندان خودشون باشند و دعا نقش کاملا مستقیمی در حال و آینده و دنیا و آخرت فرزندان ما داره و بر همین اساس هست که ما الگوی هدایت ابراهیم خلیل علیه السلام رو میبینیم که در جاها و به مناسبت‌های مختلف برای رشد و صلاح و نیکوکاری و متقی بودن و اهل ایمان بودن فرزندانشون دعا میکنند. آیه 124 سوره مبارکه بقره شاهدی بر این موضوع است و نیز آیه 35 سوره مبارکه ابراهیم در شرایطی که ابراهیم علی نبینا و علیه السلام به همراه اسماعیل پایه های خانه کعبه رو بالا آورده، دست به دعا برداشته یا دعا میکنه، تصحیح میکنم، لزوما دعا کردن به این معنا نیست که انسان دست بالا ببره. این متناسب با جایگاه های مختلف متفاوت هست که در فقه دعا باید بهش پرداخت. اما سخن درست همین هست آنچنان که در قرآن تصریح میشه که ابراهیم علیه السلام دعا کرد و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد آمنا، و یادآور شو هنگامی را که ابراهیم گفت که ای پروردگار من این سرزمین رو سرزمینی امن قرار بده. اما شاهد موضوع در رابطه با مطلبی که در این برنامه بهش میپردازیم این بخش از آیه 35 سوره مبارکه ابراهیم هست که ابراهیم علیه السلام دعا میکنه و جنبنی و بنی ان نعبد الاصنام، که ای پروردگار من و فرزندان من را از این که عبادت کننده بت‌ها باشیم مسون بدار و ما را از عبادت و پرستش بت‌ها که سمبل عبادت و شکلی نمادین از واسطه جویی شرک‌آمیز هست دعا میکنه که پروردگارا ما رو از واسطه قرار دادن این معبودان باطل نجات بده، هم من و هم فرزندانم رو از این روی کردش سراسر شرک و گمراهی دور بگردان. این بیانگر اهمیت و جایگاهی هست که دعا در ادبیات دینی مسلمان داره. وقتی میگیم ادبیات دینی مسلمان منظورمون اون روی کرده رفتاری هست که در قالب گفتاری خودش رو نشون میده و انسان مسلمان از روی خیرخواهی و بلکه از کمال نصح و خیرخواهی برای فرزندان خودشون و از جهت دلسوزی برای اونها دعا میکنه که پروردگارا اونها رو به صلاح و راه درست و به سوی مسیر خوب و شایسته راهنمون شو و اونها رو از راههای کج، از بیراهی‌ها
نجات بده و دورشون بگردان. همچنان که ابراهیم علیه السلام در آیه 35 سوره مبارکه بقره دعا میکنه وجنبنی و بنی نعبد الاصنام، من و فرزندانم رو از این که عبادت کننده بت‌ها باشیم ما رو از عبادت بت‌ها دور بگردان. پدر و مادر عزیز و گرامی، از خودمون بپرسیم آخرین باری که برای فرزندمون دعا کردیم کی بود؟ آخرین باری که برای سعادت و رستگاری فرزندان خودمون اشک ریختیم و خالصانه در پیشگاه رب العالمین زاری کردیم کی بود؟ این همه حرص میخوریم، این همه حساسیت به خرج میدیم که مثلا نمره 20 فرزندمون شد 19، مثلا امروز فرزندمون 1-2 تا سرفه اضافی کرد. با این همه حساسیت نسبت به وضعیت جسمانی و تحصیلی فرزندمون برخورد میکنیم، از حد و حدود معتدل خارج میشیم. اما در رابطه با آخرت فرزند خودمون چه کردیم؟ آیا تربیت ایمانی شد؟ آیا تلاش برای اینکه تربیت ایمانی داشته باشند در اولویت برنامه‌های ما بود؟ در صورتی که صفت و ویژگی بندگان پروردگار رحمان و گسترده مهر و مهرورز این هست که دعا می کنند که پروردگارا از همسران و فرزندان ما مایه روشنی چشمان ما بگردان. هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. ابراهیم علیه السلام چگونه پیشوای اهل ایمان و تقوا شد؟ دعای ابراهیم علیه السلام برای فرزندان و برای خانواده از توجه جدی او به تربیت خوب و شایسته فرزندان خبر میده و نشون از اون داره که ابراهیم علیه السلام این درس بزرگ رو به ما میده که دعاگوی فرزندان خودمون باشیم. و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد آمنا و جنبنی و بنی نعبد الاصنام، آیه 35 سوره مبارکه ابراهیم. یه بار دیگه در این آیه و مفهومش بیاندیشیم و به یاد آور آن هنگامی را که ابراهیم گفت ای پروردگار من این سرزمین را، سرزمین مکه را پر از امنیت و آکنده از امنیت بگردان و جنبنی و مرا دور بگردان و بنیه و همچنین فرزندانم را از چه چیزی؟ ان نعبد الاصنام، از این که بت‌ها رو بپرستیم، از این که بت‌ها رو به عنوان نماد عبادت واسطه قرار بدیم و با این واسطه جویی سراسر شرک از راه به در بشیم و به بیراهه بریم. پروردگارا ما و فرزندان ما رو از این بیراه رفتن نجات بده. دقت بفرمایید پروردگار متعال در سوره مبارکه زاریات خلاصه و چکیده حکمت آفرینش من و شما رو بیان فرموده. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، انس و جن رو، انسانها و جنها رو نیافریدم مگر برای اینکه مرا عبادت بکنن و این عبادت معنا و تحقق پیدا نمیکنه مگر در سایه راهنمودهای الهی در قرآن کریم و سنت رسول خدا صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین. و این حقیقت زندگی ماست، حکمت زندگی ما انسان هاست که الله رو به درستی آنگونه که در کتابش قرآن کریم و آنگونه که در سنت پیامبرش سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم تبیین نموده الله رو این گونه بشناسیم و الله رو این گونه عبادت بکنیم. این هدف و حکمت آفرینش ما انسان هاست و بر همین اساس هم میبینیم که توجه به حکمت آفرینش ما انسان ها در رأس دعای ابراهیم خلیل علیه السلام هست که دعا میکنه و از الله میخواد که نه خودش و نه فرزنداش به بیراهه نرند و به شرک و نافرمانی از الله متعال مبتلا نشن. و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد آمنا و جنبنی و بنی نعبد الاصنام. اینجاست که دعا و این که از الله متعال بخوایم خودمون در مسیر توحید باشیم،
خودمون در مسیر اسلام و اخلاص و رفتارها و ارزشهای قرآنی و نبوی باشیم، این رو در اولویت خواسته های خودمون قرار بدیم و از الله متعال این رو بخوایم. وقتی که برای مسائل البته مهم در زندگی فرزندانمون ما منکر این نیستیم که نباید نسبت به وضعیت تحصیلی فرزندان و نسبت به سلامتی اونها بیخیال بود، بلکه این وظیفه ای از جمله وظایف پدر و مادر در قبال فرزندان هست که بهشون رسیدگی بکنه، تحصیلشون، نیازهای مادیشون. اما از یاد نبریم که رسیدگی به نیازهای معنوی فرزندان بسیار بسیار حائز اهمیت هست و اگه اهمیتش بیش از نیازهای مادی نباشه کمتر از اون هم نیست. چرا که ما انسانها با ترکیب مرکبی که داریم و تشکیل شدیم از جسد و روح، هم نیازهای جسمانی داریم هم نیازهای روحانی و معنوی داریم و بر همین اساس هست که پدر و مادر وظیفه دارند در پاسخگویی به نیازهای فرزندان خودشون هم به نیازهای مادی توجه داشته باشند و هم به نیازهای معنوی. و بر همین اساس هست که ما وقتی که مجموعه راهنمودهای الهی و سنتهای قولی و عملی رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین رو در مبحث تربیت فرزندان در کنار هم قرار میدیم، شاهد یک توازن و تعادل بسیار جدی میان نیازهای مادی و معنوی فرزندان هستیم که این رو میطلبه که پدر و مادر یک توجه جدی هم به نیازهای مادی داشته باشند و هم به نیازهای معنوی و تعادل و اعتدال رو در این میان حفظ بکنند. از یاد نبریم که این 50 60 70 80 سال زندگی دنیا هر گونه که باشه میگذره، اما ما وظیفه داریم که برای زندگی جاویدان و همیشگی فرزندان خودمون یک برنامه مشخص داشته باشیم که این برنامه مشخص در قالب راهنمود الهی در قرآن و سنت فراروی ما هست و این ماییم که اگر به این دستورالعملها به درستی عمل بکنیم و اونها رو مد نظر قرار بدیم، هم وظایف و مسئولیت‌های خودمون در قبال دنیای فرزندانمون رو رعایت کردیم و هم از آخرت اونها غافل نشدیم و در حقیقت اونها رو به سوی سعادت و رستگاری سوق دادیم. بر این اساس نمیتونیم نقش و جایگاه دعا رو در تربیت فرزندان نادیده بگیریم، همچنان که ابراهیم علیه السلام و فرزندشون اسماعیل در آیه 128 سوره مبارکه بقره میاد که دعا کردن ربنا وجعلنا مسلمین لک، ای پروردگار ما دوتا را فرمانبردار خودت قرار بده که استسلام و فرمانپذیری روی کرد ما باشه. شاهد موضوع این هست و من ذریتنا امتا مسلمتا لک، و از فرزندان ما کسانی رو قرار بده که تسلیم و فرمانبردار تو باشند. و این بیانگر نقش و اهمیت دعا در تربیت نسلی عظیم و تربیت یافته و هدایت یافته به سوی سعادت و رستگاری است. موضوع همچنان نیازمند به بسط و شرح بیشتری هست که با توجه به محدودیت فرصت و اینکه به پایان برنامه رسیدیم، این موضوع رو انشاءالله در قسمتی دیگر از سری برنامه شقایق پیگیری و دنبال خواهیم کرد انشاءالله. ممنون و سپاسگزارم که تا پایان برنامه با ما همراه بودید. یکایک شما بزرگواران رو به الله یگانه معبود بر حق می سپارم. الله نگهدارتون.